خدا انشالله این صحنه رو در لحظه احتضار به همه جمع ما نشون بده. لحظه مرگ همه آنات و لحظات آدم میاد جلو چشمش. محتضر افتاده، بقیه هم دنبال مسائل ختم و تشییع و زیرش بنویسیم از طرف فلان کس و فلان کس یا سایر بستگان، درگیر خودشونن. این بیچارم میدونه که اوضاعش چه خبره، پروندهش چیه. امام صادق فرمود که امیرالمومنین و پیغمبر وارد میشن، امیرالمومنین پایین پا قرار میگیره، پیغمبر میره بالا سرش. این محتضر توان نداره پاهاشو جمع کنه جلو امیرالمومنین. پیغمبر به اون میگه هرچی بود گذشت، از این به بعد دیگه کارات رسما با ما. پیغمبر به اون میگه هرچی بود گذشت، از این به بعد دیگه کارات رسما با ماست. بعد بلند میشه تشریف میبره، امیرالمومنین میاد سرشو به دامن میگیره، فرماد که انا علی ابن ابی طالب الذی کنت تحبه. اون علی که تو دنیا سنگشو به سینه میزدی، مسخره کردن براش کار کردی، بم زدن شما رهاش نکردی، اتهام زدن شما پاش وایستادین، اون منم. دیگه از این به بعد خوف و ترسی نیست. اون منم. دیگه از این به بعد خوف و ترسی نیست.